موفقیت آقای ستار کریمی در دریافت ویزای بشردوستانه برزیل. آقای ستار کریمی هفته قبل موفق شدند که ویزای بشردوستانه برزیل دریافت کنند و این وایس کامل با هم گوش بکنیم تمام جزئیات در مورد از اینکه چطور توانستن ویزای بشردوستانه برزیل دریافت کنند و چه اطلاعات شما نیاز دارین برای گرفتن ویزای بشردوستانه برزیل با شما به اشتراک گذاشتن. و در قدم نخست سپاسگزاری و تمنیات خویش را خدمتی از اینا دارم که واقعا زحمات زیادی کشیدن در راستای خبرگزاری و ویزای بچه اینا. دیگه ما خوشبختانه بعد از دیگه 3 سال 3.5 سال انتظار و ویزا را گرفتم. من تقریبا ماش یادم نیست ولی 2021 ما ثبت نام کرده بودم. آخرای 2021 بود ما ثبت نام کرده بودم. باز 21 اگست 2023 نوبت اینترویو ما رسید و دقیقاً 21 اگست 2024 اینترویو مرا دقیقاً 21 اگست 2024 مرا خواستن که چه زمان بدم پاسپورت درخواست کردن و در هر سری هم که خواستن مرا به اینترویو خواستن و به پاسپورت ما که خواستن اپلیکیشن فرم اپدیت کردیم و همه مدارکا و در دهه اواخر عدم سوی پیشینه خیلی جدی گرفته شده و میگن عدم سوی پیشینه‌تون باید جدی است و باید داشته باشین و فرمایی که قبلا از خودشون بود دیگه به نظر فردی ما زیاد مدار اعتبار نیست و من از کابل دیگه بازم تشکر خاص از صمیمی سپت دارم که واقعا راهنمایی کردن. من از کابل پیگیری کردم و عدم سوی پیشینه تقریبا 400 500 دلار من هزینه کردم. عدم سوی پیشینه از کابل گرفتم و این که بالاخره 21 اگست 2024 ما موفق شدیم پاسپورت ما رو برای ویزا بسپاریم و 2 ماه تقریبا 50 روز تا 2 ماه زمان برد که ویزای ما را تحویل ما بدن. برام زنگ زدن بیاین تحویل بگیرن. و برادر عزیز یک چیزی را خدمتتون عرض کنم که استاد شدن دم در سفارت و رفتن مزاحمت ایجاد کردن به همسایه‌های سفارت و اونجا استاد شدن از نظر فردی من هم کسر شأن شخصی خود یک فرد است و بعدش هم که بسیار برای همسایه‌ها و خصوصا به ملت ما به اسم یمی افغانستان یک توهین است که بروید اونجا خانم آقا استاد میشن تا 9 بجه شب. به خدا من همینجا نزدیک سفارت یک حسابداری کار میکردم، یعنی تا 9 بجه شب که من میرفتم دم در سفارت اینا استاد بودن و اینا اونجا بگو آخر که مثلا چیز میامد پلیس زنگ میزد، همسایه‌ها زنگ میزدن پلیس میامد و پلیسا چیز میشد میامد تا اینا پراگنده میشدن. باز که اینا میرفتن باز اینا پلیسا که میرفتن باز اینا مردم بود اینا دم در سفارت همین وضعیت. برادر عزیز من باورتون میشه و نه دلتون باور میکنه یا نه این الله شاهد است که براتون دروغ نمیگم. من بیشتر از 5 بار به دم در سفارت استاد نشدیم. ورم که یک روز بار اول که مثلا اومدیم 21 اگست 2023 که ما اینترویو میدادم اومدم استاد شدم مدارکم دستم بود رفتم اینترویو دادم. 21 اگست 2024 که پاسپورت ما میدادم بازم با اپلیکیشن فرم با همه مدارک رفتیم دم در سفارت استاد شدیم و آخرش هم رفتیم ویزای ما گرفتیم. یکی دو بارم که گذرا که می‌خواستم همین مسیرم بود که میرفتم به طرف خانه دیگه همین مسیری که میرفتم باز میدادم دم در سفارت استاد بودن با یکم سوالا از بچه‌ها میپرسیدم چی رقم است. یکی مردم میگه پاسپورت استیکردار ویزا نمیتونی که کلا دروغ است. با کسایی که میگه ویزا ایران اکسپایر شده ویزا نمیتونی که با دروغ است. ما پاسپورت استیکرم دارم. ما ویزا ایران تقریبا 14 ماه گذشته اکسپایر شده. ما اینا رو همشو داشتم ولی با وجود این ما ویزا رو عکس کردم ویزای ما گرفتم ویزای فعلا در دستم است دیگه. از تمام برادران عزیز احترامانه خواهش میکنم خواهران عزیز که در گروه هستن دیگه احترامانه خواهش میکنم که دم در سفارت از نظر فردی ما به خدا به خود شخصی فردی شما توهین و تحقیر است که اونجا استاد شوین هر کسی اونجا رد میشه یک گپی بد میزنه. همسایه‌ها هر دقیقه به تکلیف هستن و زنگ میزنن به پلیس که چی شد چرا اینا اینجا استاد میشن چرا رقم شده. اونجا که آشغالشون میریزن به دور. هزار بار اونجا ما به خدا به کرات مرات تا فوش توهین تحقیر شنیدیم بعضیا دیگه. خواهش میکنم که دم در سفارت استاد نشوین و بازم در آخر دیگه پرحرفی کردیم. خیلی از صمیمی سیمانه تشکر میکنم از تیم آموزون پیشین واقعا که زحمت کشیدن در هر سری پیام رسانی و اطلاع رسانیشون. دستشون هم درد نکنه الله اجرشون بده که یک لطفی را کوچکترین کاری که از دستشون میامد به عنوان یک وطندار در به برادر انجام دادن. جور صحت سلامت بوده باشین. السلام علیکم و رحمت الله. این صدای آقای ستار کریمی بوده که خوشبختانه یک هفته قبل دریافت تونستن که دریافت کنن ویزای بشردوستانه برزیل. دوستان عزیز در این ویدیو فقط می‌خواستم چند نکته وایس از اینا رو دوباره برای شما یادآوری بکنم. شاید صدای اینا کمی سریع‌تر بود، من بخاطر که تایم ویدیو طولانی نشه صدای اینا سریع کرده بودم. یک نکته بسیار خوبه در این ویدیو در این وایس اینا اشاره کردن و گفتن کسایی که ویزای ایران از اینا تیر شده بوده، پاسپورت از اینا تمدیدی بوده، با این مشخصات هم بازم توانستن ویزای بشردوستانه برزیل دریافت کنن. یعنی کسایی که تشویش از زیر دارن که میگن پاسپورت ما تمدیدی میباشه یا ویزای بشردوستانه برزیل میتونیم دریافت کنیم، 100% میتونیم ویزای بشردوستانه برزیل دریافت کنیم. و پروسه هم خودش ما شنیدیم چقدر طول کشیده، از چی تاریخ حداقل بعد از اینکه پاسپورت خود تحویل دادن به سفارت 2 ماه طول کشیده تا ویزا اینا آماده و خوشبختانه که تونستن ویزای بشردوستانه برزیل دریافت کنن.
دوستان عزیز، این ویدیویی بود از کانال ریوتاکس که خدمت شما عزیزان من نشر کردم. امیدوارم که مفید واقع شده باشه و از این ویدیو استفاده کرده باشیم. از شما میخوایم که کانال ریوتاکس کامنت بگذاریم، لایک کنیم و همچنین سابسکرایب بکنیم. فعالیت‌های بیشتری در بخش مهاجرتی و ویزا بشردوستانه برزیل از طریق کانال ریوتاکس با شما خواهیم داشت. موفق و پیروز باشیم. وقت شما بخیر. السلام علیکم و رحمت الله.